سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با ارتباط مصرف بروکلی و همینطور مصرف انواع گوشت و ارتباط اون با بزرگی و سرطان پروستات مطالبی رو براتون توضیح خواهیم داد. محققان دانشگاه ایالتی اورگن در حال بررسی ترکیب شناخته شده‌ای به نام سولفورافن هستند که به طور طبیعی در بروکلی وجود داره. اونها در صدد اثبات امکان استفاده از این ترکیب برای درمان سرطان پروستات پیشرفته هستند. رودریک دشو، سرپرست تیم تحقیق، در این باره میگه شواهد بسیاری مبنی بر خواص ضد سرطانی اکثر سبزیجات خانواده کلم وجود داره. با این حال تحقیقات ما از جمله اولین مطالعاتی است که نشون میده سولفورافن میتونه با تغییر دادن آنزیم‌های خاص در سلول‌های سرطان پروستات یک عامل درمانی جدید برای سرطان پروستات پیشرفته باشه. مسلماً مصرف سبزیجات دارای رنگدانه‌های سبز و زرد دارای اثر حفاظتی در مقابل بروز سرطان پروستاته. با توجه به اینکه اندازه پروستات بعد از سن حدود 45 تا 50 سالگی شروع به رشد میکنه، به افراد بالای این سن توصیه میشه هر روز یک گوجه فرنگی خام هم مصرف کنند و انواع کلم رو در رژیم غذایی خود بگنجانند. همونطور که گفته شد، بروکلی دارای موادی به نام گلوکورافینه که در بدن به ایزوتیوسینات تبدیل میشه. در مطالعات پیشبالینی ثابت شده که این مواد به خلاص شدن از بدن از سموم سرطانزا کمک میکنه. همینطور مسیرهایی که باعث التهاب میشه در برابر آسیب‌های ناشی از رادیکال‌های آزاد به خوبی عمل میکنه و به عنوان یک آنتی اکسیدان برای محافظت از سلول‌ها بسیار مهمه. همینطور برخی از مطالعات نشان داد مردانی که سبزیجات چیلی پایی مصرف میکنن در خطر کمتری برای ابتلا به سرطان پروستات هستند. دلایل زیادی برای توصیه رژیم غذایی سرشار از غذاهای گیاهی مانند چیلی پایی وجود داره. مردان مبتلا به سرطان پروستات بر اساس سن و جنسیت در معرض خطر ابتلا به بیماری قلبی هم هستند. مردانی که برای سرطان پروستات هورمون درمانی را انجام میدن در معرض خطر افزایش وزن هستند که بیشتر خطر ابتلا به بیماری قلبی رو افزایش میده و شواهد قوی وجود داره که رژیم غذایی گیاهی از جمله بروکلی بیماری قلبی رو هم کاهش میده. یک مطالعه جالب در مورد 49 مرد که تحت نظر بودند و به طور تصادفی یک کاسه سوپ بروکلی مصرف می‌کردند، پس از 12 ماه محققان به تلقوه مفید و کم شدن مقدار سرطان در ژن‌های بافت پروستات دست یافتند و نتایج این تحقیقات ثابت کرد که سوپ غنی از گلوکورافینه. همینطور بروکلی دارای مقدار زیادی آب و فیبر هستش، به طوری که در هر 100 گرم بروکلی چیزی حدود 80 تا 90 گرم آب وجود داره و از سوی دیگه در کلم بروکلی پخته شده مقدار مناسبی فیبر هم موجوده. آب موجود در کلم بروکلی باعث کاهش میزان کالری اون میشه و در نتیجه خوراکی بسیار مناسبی برای لاغری و کاهش وزن هم به حساب میاد. از سوی دیگه وجود میزان قابل توجهی فیبر در این گیاه باعث جذب بیشتر آب و در نتیجه احساس سیری پس از خوردن میشه، به طوری که امروزه بروکلی به یکی از عناصر اصلی بیشتر سالادهای سبز تبدیل شده. اگه به دنبال یک سالاد سبز خوشمزه به همراه بروکلی هستید میتونید بروکلی رو به صورت سوپ و یا حتی به صورت خام در سالاد خودتون مصرف کنید. همینطور محققان دست یافتن که استفاده از انواع گوشت ممکنه خطر ابتلا به سرطان پروستات رو افزایش بده. یک مطالعه جدید روی بیش از 200,000 نفر مرد در بریتانیا نشان داد مردانی که گیاهخوار بودند و مردانی ماهی مصرف میکردند اما گوشت قرمز نمیخوردند، در مقایسه با مردانی که اغلب گوشت میخوردند کمتر در معرض ابتلا به سرطان پروستات بودند. افرادی که در این مطالعه ثبت نام کرده بودند به سوالاتی در مورد رژیم غذایی خودشون پاسخ دادند و به عنوان گوشتخواران معمولی همچون گوشت گاو و گوشت مرغ که بیش از 5 بار در هفته مصرف می‌کردند مقایسه شدند.
در پایان این تحقیقات حدود 60% از مردان به طور منظم گوشتخوار بودند و گیاهخواران در مقایسه با گوشتخواران معمولی 31% کمتر احتمال داشت که سرطان پروستات رو در طول دوره پیگیری تشخیص بدند. همینطور مردانی که ماهی می‌خوردند اما گوشت مصرف نمی‌کردند 20% کمتر در معرض ابتلا به سرطان پروستات بودند. مسلماً محدود کردن مصرف گوشت در رژیم غذایی خود کمی دشوار به نظر میرسه. به عنوان مثال در غذاهای روزانه خودتون میتونید از سبزیجات بیشتر با رنگ روشن، حبوبات و غلات کامل استفاده کنید. در واقع مطالعه‌ای که توسط محققان در مرکز رژیم غذایی سالم گیاهی بررسی شد این فواید رو به همراه داره که اگه مردان بیشتر از غذاهای گیاهی کامل مصرف بکنند و از محصولات حیوانی غلات تصفیه شده و شیرینی‌ها دود بکنند خطر مبتلا شدن به سرطان پروستات رو کاهش میدن، به ویژه در مردان کمتر از 65 سال. اگه فردی گوشتخوار هستید سعی کنید که گوشت رو به عنوان یک چاشنی تقویت کننده و نه به عنوان یک غذای اصلی در نظر بگیرید. خوردن گوشت رو با سبزیجات ادغام بکنید و از خوردن مواد سوخاری مخصوصاً سیب زمینی سرخ کرده خودداری کنید. همینطور خوردن گوشت قرمز، به ویژه گوشت قرمز تب شده، در حرارت‌های بالا خطر ابتلا به سرطان پروستات رو افزایش میده. طی تحقیقاتی مشخص شد مردانی که بیش از 5 وعده در هفته گوشت قرمز سرخ شده یا کباب شده می‌خوردند 30% بیشتر از بقیه در معرض خطر ابتلا به این نوع سرطان بودند. امکان ابتلا به سرطان پروستات در مردانی که بیش از 5 وعده در هفته گوشت قرمز پخته شده در درجه حرارت‌های بالا مصرف می‌کردند تا 40% بیشتر از سایر افراد بوده. سرطان پروستات میتونه ناشی از شکل گرفتن مواد سرطانزایی باشه که از آسیب گوشت طی پخت و پز در درجه حرارت‌های بالا برای مدت زمانهای طولانی یا دود کردن گوشت‌ها به وجود میاد. محققان ثابت کردند گروه‌های غذایی تعیین شده از گوشت قرمز مانند همبرگر و استیک ثابت کرده که تجمع مواد سرطانزا در بافت همبرگر بیشتر از استیک می باشد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دوستان و عزیزان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.